جانم امشب پرواز داری دیگه؟ من ساعت 4 باید فرودگاه باشم دیگه. چمدونات بسی؟ یه مقدارش هنوز باید خریدای آخر رو بذارم توش دیگه. چیزی جا نذاری بابا جان. جانم بابا بد جوری اینو گذاشتیم اینجا. قشنگ بنداز زمین بابا. قشنگ سفیدی اینجا اومد. بابا نپرس من امشب میرم. میدونی که من امشب میرم. فقط ببر چمدونا رو بستی یا نه؟ 3 2 1 بابا جانم تو امشب میری چمدونات خوب بسی؟ تقریبا یه خود خریدای امروز رو باید بذارم توش و دیگه میرم دیگه. دقت کن چیزی جا نداری بابا جان. نه همه چی رو براست. همه تو اتاق جمع کردم. مطمئنی هیچی جا نذاشتی؟ الان مطمئن نیستم ولی بعداً مطمئن میشم. یه چیزی رو جا گذاشتی. چی جا گذاشتی؟ بابا رو. آخه من دلم تنگ میشه با تو تا می‌ذاری. این شب ازدواج اولمه که با علم دانایی ازدواج کردیم. ازدواجمونم جشنشو تو تئاتر سعدی گرفتم. موزیسین‌های خیلی تراز اول دوستانه اومدن اونجا. مجلس خالدی اومد، حسین تهرانی اومد، مرضیه اومد آواز خون. مجلس خیلی گرمی شد. یه شام هم دادن به تمام هنرپیشه ها و دوستان و اینا، همه برای ما جشن عروسی گرفتن. در 1320 دهه 20 یه عده از روشنفکران تراز اول مملکت تو کافه فردوس ساعت 10 تا 12 جمع می شدن. یه میز گردی بود اون ته کافه، 7-8 نفر دور این میز می شستن. مجتبی مینوی، صادق هدایت، پرویز ناطل خانلری، احسان تبری، خیرخواه و نوشین، اینا جمع می شدن، شیرقبه‌شون رو می خوردن و با هم مفاوضه میکردن، اطلاعاتشون رو با هم رد و بدل میکردن. همه زبون میدونستن، مجلات خارجی رو آبونه بودن. اون موقع رادیو و اینا که نبود که اطلاعات کسب بکنن از دنیا. ما هم که هیچ اطلاعی نداشتیم، شاگرد نوشین هم بودیم، شیرقبه‌مون رو هم داشتیم، میرفتیم پشت اینا، صندلیمون رو میذاشتیم، گوش میدادیم ببینیم اینا چی میگن، یه خورده ما هم اطلاعاتمون بالا بره. ولی از 10 کلمه که میگفتن 2 کلمه‌ش هم نمیفهمیدیم، برای اینکه هی زبون فرانسه و انگلیسی و آلمانی حرف می‌زدن. من اونجا دوزاری مفتاد فهمیدم که بی سوادم. دیدم عکس و تفسیراتم تو روزنامه ها هست، همه قبولم دارن، پولم دارن بهم میدن، هنرمند خاورمیانه‌ام به من لقب دادن، ولی سواد ندارم. خودم فهمیدم و این یه عقده‌ای شده بود واسه من. گفتم هر جوری شده من باید برم اروپا درس بخونم. پدر علم مرد خیلی نازنینی بود. گفتش که خب شما میخوایم بریم اروپا، ما که جهاز نمیتونیم به دخترمون بدیم. ما 20,000 تومان جهاز گذاشتیم واسه دخترمون، اینو قالیچه میخریم، این قالیچه ها رو برداریم بریم. اون 20,000 تومان قالیچه خریدیم،
بسته بندی کردیم با پشت زمینی فرستادیم. 2 تا قالیچش هم تو چمدون گذاشتیم با خودمون بردیم. رفتیم ایتالیا. Ladies and gentlemen, please be advised that all mobile telephone units on board must be turned off, as it will interfere with the navigation and control systems of the aircraft. Thank you. اون 2 تا قالی که با خودمون برده بودیم تو گمرک جلومون رو گرفتن، گفتن باید گمرک بدین اینا. ما عکسای عروسیمون رو در آوردیم، گفتیم بابا ما مسلمونیم باید نماز بخونیم روی این قالی. گفت چرا آخه 2 تا؟ گفتم خب 2 نفریم. گفت پس چرا انقدر نوعه؟ گفتم خب ما تازه عروسی کردیم، اینا عکسای عروسیمون، وقت نکردیم کنش کنیم. خلاصه دلشون به حال ما سوخت، این 2 تا قالیچه رو بی گمرک آوردیم بیرون. علم قبلا رفته بود ایتالیا که اپرا کار بکنه، تارهای صوتیشو معلمش خراب کرده بود، ولی خب زبون ایتالیایی میدونست. رفتیم ایتالیا. منم میخواستم برم اونجا رشته تئاتر عروسکی در اروپا بخونم، چون برادرم که رفته بود اروپا و روسیه و اونجا تعریف کرده بود که تئاتر اوبراتسوف چقدر جالب، عروسک ها عین آدم بازی میکنن. اون کنفرانسیه که میاد جلوی پرده میگه تئاتر چه قراره، اون خودش عروسکه. Расскажу все по порядку. Мой любимый من عاشق تئاتر عروسکی شدم از این حرفا، برای اینکه هنرپیشه ها اغلب دیر می اومدن، دیسیپلین نداشتن، قهر میکردن، گاهی 2 تا پسر عاشق یه زن میشدن، دعواشون میشد. تا خب عروسک ها اگه بازی کنن در اختیار منن دیگه، کسی آزارم نمیکنه. عروسک ها اینجوری وادارمش برم خونه فردا بیام همینجور وایساده. گفتم من باید تئاتر عروسکی رو یاد بگیرم. واسه رفتیم ایتالیا. اونجا هر چی گشتیم دیدیم مدرسه تئاتر عروسکی نیست. یه نوع تئاتر عروسکی خیلی پاپولر عامیانه تو پارکا اجرا میکردن که چیز مثل خیمه شب بازی ما بود. Adesso voglio capire più la canzone. Fermate! Ah! خلاصه تعطیل باریم رفتیم اتریش، ولی علم تو ایتالیا مون که قالیا رو بفروشه اونا. بعد من رفتم اتریش، اونجا من هرچی گشتم دیدم که تئاتر عروسکی نیست. خب وضع مالیمون هم خوب نبود. من رفتم تو اشتودنتنهایم که خوابگاه محصلی بود، تابستونم بود. اونجا یه تخت گرفتم با پول کم، شبا اونجا میخوابیدم و غذا هم خودم همونجا میپختم میخوردم با پول خیلی کمی. و یه روز دیدم که بچه های نامه رو دست به دست میگردونن. رفتم دیدم چیه؟ دیدم که دولت چکسلواک بورس داده برای روابط فرهنگی به ملل مختلف. نگاه کردم دیدم که توی این لیست 2 تا بورس هم مال ایرانه. فوری آدرس چیز رو گرفتم، کنسولگری چکسلواک رو، رفتم اونجا و پیش کنسول و گفتم که من میخوام برم چکسلواک بازنم تئاتر عروسکی شما درجه 1 تو دنیا، اونجا برم تحصیل بکنم. اینم 2 تا بورس هم شما دادین بینم. به من خندید. این بورس رو به هر ایرانی ندادیم، این بورس رو دادن به دولت ایران. شما باید توسط دولت ایران فرستاده بشین به چکسلواک.
خلاصه ما طبق روش ایرونی ها که میگن از اصرار غافل نشه که با اصرار رو سیبیل شاه هم میشه نقاره زد. هی اصرار کردم و التماس کردم و گفتم من اینجوریم و عاشق این کارم و هنرپیشم و فلان اینا. گفت حالا بیا این آنکتو پر کن، ولی من یقین دارم به شما نه ویزا میدن نه این بورس رو به شما میدن. ما پر کردیم و عکسم هم گذاشتم روش و سوابق تئاتری و تئاتر سعدی و اینا رو همه رو نوشتم. رفتم هفته یه دفعه زنگ میزدم، اون گفتم که نمیدن آقا نه. شما بی خود چه زنگ نزنین. یه ماه گذشت، یه وقت دیدم این فراشه گفت کریمی تلفن. رفتم پای تلفن دیدم قنسول چکسلواکی. گفت آقا ویزای شما اومده. گفتم پس چطور شده اومده؟ گفت والا منم حیرت میکنم چطور شده اومده، ولی اومده. بودو بیا بگی. من اومدم رفتم گفتم کی؟ گفت همین الان تق ویزا رو به ما داد و گفتم کی میتونم برم؟ گفت از امروز تو دیگه بورسیه چکسلواکی، میتونه همین امروز هم بری. من اومدم یه خود بدهکاری داشتم به بچه ها دادم و یه خود رفتم راهن و یه دونه بیسکویت هم خریدم، دیگه پول نداشتم. گفتم من که مهمونم دیگه. رفتم سوار ترن شدم برم پراگ. یه کوپه یه نفر جا بود، منم رفتم نشستم اونجا. چکی بودن همشون. خب اینا خوراکی در آوردن خوردن و اینا، و منم همین بیسکویت رو یه خود گاز زدم و من همجور نشسته بودم. بعد از ظهر اینا قهوه درست کردن روی گازای سیار داشتن با گاز خشک. قهوه درست کردن خوردن با شیرینی و شب 2 مرتبه ساندویچشون رو خوردن و اینا. یه دفعه این که ایتالیایی بلد بود با من صحبت میکرد و بهش گفته بودم که میرم چکسلواک برای تحصیل و بورسیه هستم و اینا. گفت شما چرا هیچی نمیخوری؟ گفتم خب هیچی ندارم که بخورم. گفت چطور هیچی نداری؟ خب اینجا بوفه هست، میتونی بری بوفه از چی میخوای بخوری. گفتم من پولم ندارم، من مهمون دولت چکسلواکم، اومدم برم تحصیل کنم. حاضر گفت عجب، پاشو بریم بوفه. حالا که ساعت 10 شب. من شب پیش شام خوردم تا حالا 2 تا بیسکویت هم خوردم تمام روز. رفت بوفه و گفت چی داری خوراکی اینا؟ گفت همه چی تموم شده. گفت هیچی نداری؟ گفت شراب داری. یه بطری شراب قرمز گرفت. حالا من که اصلا عادت به مشروب الکلی نداشتم، این شراب قرمز ریخت تو لیوان و یا باز خودش هم ریخت و داد به من خوردم. حالا شکم گشنه 2 تا لیوان شراب هم این به من داده، به کلی کله پا شدم دیگه. بالاخره ساعت 12 شب رسیدیم به پراگ. ممیزی هم اومد بلیطای اینا رو همه رو چک کرد، به من گفت بلیط تو؟ گفتم من بلیط ندارم، من مهمونم، مهمون دولت چکسلواکی. همه پیاده شدم، به من گفت تو بیشی. بعد منو برداشت برد توی ایستگاه راهن، برد به پلیس معرفی کرد. گفت این بلیط نداره، میگه من مهمونم دولت چکسلواکم. خلاصه منو تحویل پلیس داد. پلیس گفتش که خب من که الان نمیتونم به کار شما برسم، شبه، باید بری توی هتلی جایی بخوابی، فردا صبح بیام به کار رسیدگی کنیم ببینیم چیه قضیه، مال کجایی چی هستی. یه دونه هتل درجه 2 بود به نام هتل ناسیونال. پلیس منو برد اونجا و رئیس هتل گفتش که این اینجا امشب میخوابه، فردا صبح ما میبریمش. اونم به ما یه اتاق داد و گفت شام خوردی؟ منم ایرونی بازی در بردم، گفتم آره.
صبح پا شدم گفتم برم ببینم این شهر چجوریه، چه جور جایی اومدم از در هتل برم بیرون، دربونه گفت نه، جلو منو گرفت. فهمیدم اینجا من حبسم، در واقع توقیف شدم. برگشتم نشستم و ساعت 10 صبح و موقع ها پلیس اومد با یه نفر جوون که این یه خودم فارسی بلد بود. این جوونه، با این جوون رفتیم به وزارت علوم قسمت ایران. رفتم تو اتاق قسمت ایران، دیدم یه آقای نشسته اونجا پشت میز، گفت سلام علیکم. اینم فارسی بلده. سلام علیک کردیم و نشستیم. اسم این آقای پانس بود. پانس خودشو معرفی کرد که من در وزارت آموزش پرورش بخش روابط فرهنگی ایران و چکسلواک ریاستشو دارم. گفتم شما فارسی از کجا به این خوبی یاد گرفتین؟ گفت من بورسیه بودم در ایران، 2 سال در دانشگاه تهران فارسی میخوندم، بورسیه شما رو من اوکی دادم که بیایید به چکسلواک. گفتم چطور شد این کار کردی؟ گفت من در ایران که بودم مشتری تئاتر سعدی بودم. دست کرد تو کشوی میزش بروشورای تئاتر سعدی رو هم در آورد، گفت این عکس تو، آنکت تو رو که پر کرده بودی با عکس تو اینا آمد زیر دست من. خب من شما رو میشناختم، من اوکی دادم که بله ایشون بورسیه ما هست. از این راه دومته برگشت رفت به وزارت خارجه، اونا اجازه دادن و ویزا به تو دادن، اومدی ایران. همسرم هم ویزاشو گرفت و اومد به پراگ. به او جا دادن توی یک خوابگاه محصلی دخترونه اون ور شهر، منم توی خوابگاه پسرونه این ور شهر. حالا من میخواستم همسرم ببینم، منو راه نمیدادن توی خوابگاه دخترونه، اونم راه نمیدادن تو خوابگاه پسرونه. باید میرفتم زیر پنجرش یه ملودی رو با سوت میزدم و میفهمید که من اومدم. میومد پایین، میرفتیم تو پارک خفته میگشتیم با هم حرف میزدیم. 2 مرتبه نامزد بازیمون شروع شد بعد از ازدواج. هفته 2 روز من میرفتم دانشکده عروسکی. یه آقایی هم بود که عروسک گردونی یاد میداد، آقای پر، هنرپیشه معروفی بود، از این عروسک های دستی داشت. این به ما عروسک گردونی مختلف، عروسک نخی رو یاد میداد و عروسک فکزن و عروسک های دستکشی و اینا رو یاد میداد. منم میشستم اونجا تمرین عملی هم میکردم. هفته 1 روز هم میرفتم کارگاه تئاتر همون دانشکده، اونجا عروسک سازی بود که سر عروسک ها رو با چوب میساختیم و عروسک های تئاتری باتونی و این چیزا. یه دونه عروسک هم اونجا زیر نظر اون استاد ساختم. یه روز که رفته بودم سر کلاس عروسک گردونی، این آقای پر گفتش که آقای کارل زمان که کارگردان معروف بین المللی یه فیلم عروسکی ساخته که امروز این فیلمو توی استودیوی فیلم های عروسکی دولتی نمایش میدن برای اهل حرفه و ما دعوت شدیم که بریم اونجا این فیلمو ببینیم. خب منم با این بچه ها رفتم. یه جای بزرگی بود، یه استودیویی بود و یه سالونی هم داشت و این فیلمو من تماشا کردم به نام الهام.
یه فیلم ساخته بود این که در دنیا در تاریخ سینمای جهان تکه. عروسک‌ها همه با شیشه درست شدن، دکورا همه شیشه. بعد عروسک‌ها پاتیناژ بازی میکنن، میرقصن روی این دریاچه، باله میرقصن. اون موقع 30 سالم بود. برای اولین بار در عمرم فیلم عروسکی دیدم. تا اون موقع ندیده بودم. خوش به حال بچه‌های امروز که هر روز از تلویزیون فیلم عروسکی میبینن. من 30 سالم بود تازه فیلم عروسکی دیدم. به این به جوونه که مترجم من بود گفتم من میخوام برم مدرسه سینما، فیلم عروسکی، تئاتر عروسکی اصلا نمیخوام. رفتیم دانشکده سینما به نام فامو، یعنی فیلموی فاکولته. صاف رفتیم پیش رئیسش. اینم من از بابام به ارث بردم. بابام میگفتش که هر جا میری صاف برو پیش رئیس. What a surprise! I don't like to be shocked. Hi, Baba Karim. Nice to meet you. What kind of film you are making? It's the. I'll resume the story shortly. Babak's father was a FAMO graduate in Yes, the the late 15th. 50s. Okay. This was specialization in animation, film and cartoon film. And now I do a documentary about his life. He's very adventurous. It's a very And well-known the big period director is about Praga and Famu because at the same time my mother was in Damu. Okay. I was born in Prague. Prague is very important for our history in our family, and I decided after 56 years to come back in Prague. The first time. First time, yes. How is your father? It's good. He's in Iran. He's 92 years old. Yes. Good age. Yes. He was before arriving in FAMO. He was an actor in theater And your in mother? Iran. Is she My Rome? mother lives in Rome. Okay. Yes, They separated. Yes. As the famous Iranian film. As the famous Iranian film, I have to add because Babak, in the last 5 years, I would say, 6 years, Yes. started, I would say, almost by chance, a career in acting, and he's one of the main actors in Separation. Oh. I was the judge. He plays the judge. I was the judge. I can yes, recall yes, that. yes, with the bar. The very tough judge. گفتم که من میخوام فیلم عروسکی بخونم و شما بهترین فیلم های عروسکی رو میسازین، از ایران اومدم و اینا. گفتش که شما خودتون میگین فیلم عروسکی. گفتم بله. گفت معنیش این است که اول فیلم بعد عروسکه. گفتم یعنی چی؟ گفت شما باید اول فیلم سازی رو یاد بگیری، مثل یه کارگردان سینما و تلویزیون. دورش هم 5 سال. باید این دوره رو تموم کنی، بعد اون قسمت عروسکی که انیماسیونه و حرکت دادن این عروسکاست و ساختن عروسکای مفصلیه که اینجوری حرکت میکنه، فریم فریم عکس میگیری، اونو ظرف 1 سال یاد میگیری. ولی اول باید فیلم سازی، داستان سرایی سینمایی، ریتم فیلم، اصلا اینا رو باید یاد بگیری. من مجبوری رفتم رشته کارگردانی اسم نوشتم. My father was here in FAMO in the 15. I would know like it. to know if you have something in your library about his work. Can we come inside? Yes. Only on a videotape. A já nemám brýle, takže já to nepřečtu. Třetí je... tenhle. Nimi, iranske miniature, pučeni. To je... Poučení, jo. Questo è quello, credo, di laurea, credo. Pučeni. Vuol dire tipo assicurazione sulla vita, una cosa così? Co je pučeni? Ok, andiamo a vedere. Ok. It's possible to see this? Jo. Znate questo?
Lui aveva delle copie dei Sì. suoi lavori. Volevo vedere se c'è Io. qualche cosa che noi non abbiamo, capito? Sì. Is here. اول سال تحصیلی هم بود 600 نفر داوطلب اومده بودن برای رشته کارگردانی. از این 600 نفر امتحان کردن، امتحان کتبی و اینا، 60 نفر قبول شدن. این 60 نفر رو هفته بعدش آوردن امتحان مصاحبه کردن باشون، 8 نفر قبول شدن. Eccolo lì. Questo mi sa che il coreano UFO sono. Il Era il suo coreano. compagno di stanza. این امتحان ورودی این دانشکده بعدها فهمیدم هزاران برابر مشکلتر بود با امتحان دوره لیسانس که میخواستن لیسانس بدن. یه عده پروفسور نشسته بودن، اساتید اینجوری 7-8 نفر نشسته بودن، شاگردم یه صندلی گذاشته بودن اون وسط میشست، یک اینا رشته های تخصصی خودشون رو سوال میکردن. Ma le domande di ammissione. Questa è... Ah, sì, sì. C'è tutta una parte che bellissimo. Tutto il comitato lì. مثلا رشته عکاسی یه مقدار عکس گذاشت جلو من، گفت کدوم یکی این از این عکس ها بهتر از همه است؟ من 2 تا عکس سوا کردم و دادم. معلم تاریخ هنر یه تابلو از میکلانج، گفت چه سبکیه؟ گفتم سبک کلاسیسیزمه. من تاریخ هنر رو در ایران یه مقدار بلد بودم، برای اینکه در تئاتر فردوسی که با نوشین کار میکردیم او یک کلاسی درست کرده بود که ادبیات و تاریخ هنر و موسیقی کلاسیک و اینا رو معلمای درجه 1 می آورد، خودش هم فن بیان درس میداد. خلاصه قبول شدم. همسرم هم در دانشکده تئاتر نام نویسی کرد، منم دانشکده سینما، و محصلین هنری از نقاشی و تئاتر و سینما و همه اینا یه خوابگاه داشتن. اتاق خالی شد، طبقه 4 یه اتاق دربست بهمون دادن از طبقه زن و شوهریا. یه اتاق 6x4 کوچیکی بود، در که وامی شد ما این کمودا رو گذاشته بودیم اینجوری پشتش به طرف در، این وسطش راه بود، از اون ور لباسامون رو برمی داشتیم، از این برم جلوی اتاقمون رو در واقع پوشونده بود که غریبه ای میاد در نتونه بیاد تو اتاق ناگهان. Mamma che sovresti. Forse 2-3 سال اینجا بودم. احتمال زیاد منم اینجا درست کردم. شاید دیگه محل تولد دقیق خودم. بس دیگه مزاحمشون نشیم دیگه. بریم. صبح که پا می شدیم صبحونمون رو میخوردیم و اون میرفت دانشکده تئاتر، منم میرفتم دانشکده سینما. ظهر با هم میرفتیم اون منزایی که مال محصلین بود نهار میخوردیم،
باز بعد از ظهر اون به دانشکده خودش، من به دانشکده خودم. Mexická noc, tak tu si, zpíváme si kaktusy, tančí, zpívá, tropí hluk, narodil se kluk. Pančo černé oči má a nikdo si jich nevšimá, zvedá ručku, pak zastu, pěkně do taktu, typy, typy, typso, přikalypso, se to nejlíp oslaví. Oje, to je vám tanec, typy, typy, typso, přikalypso, se to nejlíp oslaví. Tančí se kalypso. گاهی تا شب هم ما تو دانشکده بودیم. مثلا فیلم های تاریخ سینما رو اغلب شب نمایش میدادن. بعدم سمینار بود تا ساعت 10 شب. سمینار بود با معلم تاریخ سینما، بحث و گفتگو بود راجع به فیلم های مختلف. رئیس کنسرواتوار معلم تاریخ سینما ما بود، آقای بروسیل. این یه مردی بود که اصلا زندگیش با تاریخ سینما جوش خورده بود. سال اول خب زبونم خیلی خوب نبود، این تاریخ سینما رو همجور میگفت و میرفت، من نمیفهمیدم که. شب میومدم توی کالج، یه همشاگردی داشتم که او یادداشت برداشته بود چکی، از رو جزوه او اینا رو کپی میکردم به زبون چکی با خط خودم که بتونم بخونم. بعد حالا میخوندم ولی معنیش نمیفهمیدم. بعد اینو میبردم پیش آقای پانس، اون با من ترجمه میکرد اینا رو. تازه یه درس من که تاریخ سینما بود فارسیش و لابلای خطا مینوشتم، میتونستم یه درس رو یاد بگیرم مثلا. اما در قسمت‌های عملی مشکل نداشتم. در مدرسه چیزم استودیوی فیلم برداری هم داشتیم که تمام وسایل فیلم برداری اونجا بود، از 16 و 35 و پروژکتور و همه چی. و ما شاگردای کلاس اول موظف بودیم که آسیستانی شاگردای کلاس دوم، سوم و چهارم رو بکنیم. خودمونم که میرفتیم کلاس‌های بالاتر با شاگردای پایین‌تر آسیستان ما میشدن. یعنی سال اول بنده توی استودیو یه کارگر صرف بودم. کابل رو برده بیار، چشمی کابل، برو بالا پروژکتور رو بندازیم بر. Io, ad essere sincero, me lo ricordo soprattutto agli occhi di tuoi papà. Non so come li amo, brillavano, neri, un nero profondo, un bianco profondo, e tu con interesse gli occhi che guardavano tutto insieme. Sempre insieme, sempre. Quando era lui, accanto a lui c'era lei. Mi pongo la domanda, com'è possibile? Perché
questa è diventata così famosa? Perché sono usciti lì tanti famosi registi, premi Oscar, Miloš Forman, la scuola, i registi serbi e croati, polonesi, Agnieszka Holland, Jerzy Menzle e tanti altri. E ho chiesto anche agli altri per trovare l'enigma di questa bellissima scuola. Praga, non soltanto scuola, ma Praga era un vero centro culturale d'Europa. Non soltanto scuola, ma immaginatevi che all'epoca in una città come Praga di 1 milione di abitanti avevano 80 cinema e c'erano 75 teatri e tante sale di concerto. سال دوم که رفتم یه خود آسیستانی بهم دادن، مثلا با دکوراتورم کار میکردم، دکورا رو مثلا گونی کوبی کنیم، رنگ بمالیم. خب من در ایران دکور کار کرده بودم با ناپل اون دکوراتورم خیلی از من خوشش میومد چون خیلی کاراشو راه مینداختم. Ukažte. Teď uděláme totéž jenom bez těch rekvizit. Zapalte si. Hoří. Byla jedna holčička v naší ulici, měla ráda chlapečka bílou čepití. Chlapečka jsem فیلم انیمیشن چطور اینجا صافی گفت اینجا فیلم انیمیشن میساخت. jak Herkules, tváře krev a mlík, nosil kalhoty dole široký, vlněný svetr přes úzký boky. هفته یه روزم میرفتم استودیوی فیلم های عروسکی، فقط به عنوان استاژ اونجا آسیستانی میکردم، مثل پادو برو قهوه بیار چشم. وای میشدم نگاه میکردم اینم چجوری اینا کار میکنن. این استاد ترنکاس، استاد بزرگ تئاتر عروسکیه، اینم پویاره که آسیستانش بود که معلم منم بود، به من این بیشتر چیز یاد میداد. Ona čeká na něho, plete mu tričko. Eccoci. Le foto di Praga. Questa è Praga. Io sono stato, noi siamo stati insieme al 1955. Questa è una fotografia. Chi è lui? Non è tuo papà questo? Sì, Cos'è? sì. È lui? Sì, È lui. Ma voi avete anche lavorato insieme con mio papà? Cioè... Sì, Mio papà anche Punuarsas? Camponuar Pak, molto... Poco. Lei ha girato... Ho girato quasi 10 minuti. Eccolo. Questo è lui, questa è mia madre, che sono fiero, la riconosco dagli occhiali e i capelli. سال دوم یه فیلم مستند قرار بود بسازیم و در اون موقع یه دلگاسیونی از ایران آمده بود به پراگ که مرحوم حسین بهزادم با این دلگاسیون بود. یه نمایشگاه مینیاتورهای قدیمی ایران و کارهای بهزاد رو 1 ماه اکسپوز کرده بودن و نمایش میدادن. من به فکرم رسید که از این نمایشگاه فیلم مستندم رو بسازم دیگه. یه سناریو نوشتم و تاریخ مینیاتور ایران رو یکی از این مستشرقین واسه من ترجمه کرد، دکوپاژ دقیق و اینا، و فیلم 35 میلیمتری رنگی. دوندگان
طریقت به نیم جان نخرم قبای اطلس آن کس که از هنر آره یه میدان بزرگ قدیمی بود که یه قصری بود اون طرف میدان، این نمایشگاه تو اون قصر بود. این طرف میدان یه کلیسا بود و یه برج بلندی داشت برای زنگ کلیسا. ما باید میرفتیم بالای اون کلیسا، از اونجا یک لانگ شات از این میدون میگرفتیم، کات میکردیم رو پلاکات نمایشگاه مینیاتور ایران و از اینجا میرفتیم بالا توی سالن و مینیاتورها رو نشون میدادیم و اینها. یه صحنه بود که من بهزاد رو دعوت کردم توی دانشکده، چند تا دانشجویان مدرسه نقاشی رو آوردم. بهزاد به اینا یاد داد که مینیاتور ایران چگونه نقاشی میشه، قلمگیری کرد و چیز سبک مینیاتور ایران رو به این بچه ها یاد داد. نقاشی ایرانی در واقع شیر آقا. Perská miniatura, to je obrazová báseň. Od pradávna malují perští mistři tváře okrouhlé jako měsíc v úplňku, obočí jak jemný luk a oči tvaru manželů. فیلم و متاسفانه یک بی پدر مادری از من گرفت که ببره برای تلویزیون، نمیدونم برای کجا نمایش bede، برد و خورد و دیگه هم نیبرد. من کپی اینو اصلا ندارم. Starý islandský zákon zakazuje umělcům malovat přírodu a člověka. Přírodu a tvorstvo vytvořil prý Bůh. A každé napodobování je proto projevem neúcty k jeho dílu. Také dokonalé spodobení růže je hříšné. Umělec by nepřestoupil zákon, začal stylizovat. A tak prvé ilustrace k národním básním tvoří stylizované ornamenty. Ve 12. století začínají miniaturisté bagdadské školy kreslit a malovat. سال سوم وظیفمون بود که در استودیو یک فیلم 15 دقیقه‌ای بسازیم، نمایشی و با سوژه داستانی. من یه سوژه لهستانی رو که ترجمه شده بود به چکی اونو انتخاب کردم، نصیحت از رادیو. Co byste odpověděla, kdyby vám nyní řekl muž mých let a mé podoby? Také trochu nemůže. رادیو نصیحت میکنه به یه خانواده که چیکار بکنین که محفل خانوادگی گرم باشه و اینم با شوهرش اختلاف چیز دارن، با دقت گوش میکنه. اون رادیو میگه که باید شما لباستون رو وقتی شوهرتون میاد خونه لباستون رو عوض کنین، لباس خوب بپوشین، حمام برین، ادکلون بزنین، نمیدونم وقتی میاد برید جلو استقبالش کنین، ببوسیدش. شوهر میبینه که این عوض شده امروز، یه جور دیگه است، هیچ وقت اینجوری نبود.
میره رو تخت دراز میکشه، شوهره میاد رد شه، دستشو میگیره میگه بیا پر من، میشونتش پر خودش، بوسش میکنه، حالا این موهای سرش میره تو دهن شوهره، این ناراحت موشوشش رو هرچی این تملق اینو میگه و مهربونی میکنه، شوهره مشکوک میشه به این. و آخر سر میگه که چیه؟ چرا امروز این کارا رو میکنی؟ میخوای از من چی بپرسی؟ بله راستش رو بهت میگم، من دوست دختر دارم. ناراحت نشه عزیزم، میره لیوان آب میاره بهش بده، اینا اون در رو میکوبه به هم و میره. این زنه میبینه که تمام دستورات رو اجرا کرده که رادیو گفته، اینا اشک تو چشمش پر میشه و باز رادیو شروع میکنه که با شوهرتون فلان اینا، این لیوان رو پرت میکنه طرف رادیو از موج خارج میشه، شروع میکنه به پارازیت خرت و خورد کردن و فیلم تموم میشه. Milan Kundera era una vera personalità intellettuale che proprio in questi anni ha scritto il famoso romanzo. Era il professore del tuo papà, che ha spiegato che cos'è la letteratura, come si scrive una sceneggiatura. E questo ha influenzato a tanti cineasti, studenti che poi sono diventati famosi registi nel mondo intero. La scuola di Praga è un monumento di cultura mondiale. E quando veniva Cesare Savedini a Praga di fare un discorso con noi per 2 o 3 ore, erano tutti, quelli più giovani e più anziani, tutta la scuola in una grande sala lo sentiva. O Giuseppe De Santis, o Diego Rivera, o Betsy Blair, o gli altri attori e famosi personalità che lui portava a noi, ci hanno riempito pieno di emozioni e di capire perché il neorealismo italiano è così o così. Questo è Zavattini. Zavattini, sì. Vuoi scoprirlo? Brusil. Brusil. Questo è Brusil. Poco questo stai? Brusil. Poco. اینو بده. معلمامون فیلم هم میساختن دیگه، بعضی ها کارگردان بودن فیلم میساختن، اینا ما رو گاهی میبردن یه رول نشی هم بهمون میدادن که یه پولی هم از طریق بازی در سینما میآوردیم. مثلا معلم کارگردانیمون یه فیلم کمدی درست کرده بود، داشت میساخت، کنار رودخونه بود. قهرمان فیلمش مارینا ولادی، هنرپیشه فرانسوی بود، زن روبرت حسین، و من رول نامزد او رو داشتم. ما یه دونه مایو داشتیم میپوشیدیم و میرفتیم سر صحنه، صبح ساعت 5 ما رو میبردن اونجا، سر تا پامو با پنکیک رنگ میکردن که برنزه بشه، گریم میکردن و میرفتیم تو آفتاب میخوابیدیم و 10-15 دقیقه از من فیلم میگرفتن، بقیه روز کاری نداشتم اونجا، میرفتیم آبتنی. یه روز این بچه هایی که اونجا رول کوچیک داشتن و رول نعشی بازی میکردن به من گفتن که کریمی تو پول مایو تو گرفتی؟ گفتم یعنی چی پول مایو بگیرم؟ گفت اینجا یه تعرفه ای هست، اگه هنرپیشه با لباس خودش تو فیلم شرکت کنه، پرودوکسیون باید کرایه اون لباس رو بهش بده. حالا بر اساس این تعرفه لباس ما یه دونه مایو بود دیگه. رفتم پیش رئیس پرودوکسیون گفتم که من چیزمون پول لباسمو نگرفتم. این خندید که به تو هم گفتم. گفتم خلاصه من یه وقت دیدم بعد از 1 ماه که من تو این فیلم شرکت کردم به من
200-300 کرون اینجورا پول دادن بابت این بازی که کردم، ولی 400 کرون بابت این مایو به من دادن. آخه اونجا دولتی بود دیگه، همه چی بر اساس یه تعرفه بود، چونه بازاری هم نبود، طبق اون تعرفه باید پول میدادن. Bahadori. Ho girato con Bahadori. Ha girato qualcosa con Bahadori. Ma è probabile che sia... Probabile per questa probabile che sia storia. quello, Sì. Chi è lui? در این موقع عزیز بهادری هم که بعداً اومد ایران و فیلمسازی تو فیلم فارسی و اینا کار میکرد، اومد به پراگ، همین رشته فیلم، اومد تو دانشکده اسم نوشت. Monsieur Bahadori. Comment? Monsieur Bahadori. Il est sur le petit couloir. Merci. آقای بهادری سلام، چه موی سفید که نامتون رو بخوریم، ما بیرون منتظر میشیم. شما راحت بشید. بابکم مشکل شد. خوبی؟ قربان شما. من رفتم آلبانی با یکی از همشاگردی شما و بابا و مامان مصاحبه کردم به اسم آقای پیرو میلکانی. من ازش پرسیدم که آیا عکس داره از اون دوران، گفت من عکسام همش تو قوطی کفشه و اصلا خیلی شلوغه. گفت ولی یه آلبانی دیگه بود که فیلم برداری میخوند و اون آدم خیلی منظمیه. زنگ زد بهش، ما رفتیم خونه اون، گفت آره من دارم، یادم همینا 3-4 تا آلبوم آورد منظم، همه عکس‌ها به ترتیب فلان. وقت من اون تو هم یه عکس شما رو پیدا کردم، هم یه عکس بابامو پیدا کردم و یه عکس سر صحنه است بابا و مامانم اونجا سر صحنه بود. شما یه کاری ابتکاری که کردین تو پراگ که یه برنامه هنری درست کردین با بابا و مامان. اصلا وسیله درآمدشون بود، چه درآمدی هم داشتن. اون ماجرا رو تعریف کنین، چه جوری شد و کجا رفتین، چیکارا کردین؟ عرض کنم که در کشورهای کمونیستی هر چند سال یک بار یک فستیوال جوانان تشکیل میشد. من به فکرم افتاد که یه برنامه‌ای درست میکنم با این محصلین خارجی اینجا نمایش بدیم. با اینا صحبت کردم، گفتم شما آوازهای محلیتون رو بلدی؟ اینا گفتن باره. یکی هم باله کار میکرد، گفتم تو بلدی رقص و اینا؟ گفت آره رقصهای ملی مال مکزیک و اونجا بودن. لباس محلی دارین؟ گفتن آره. رفتم به یه سازمانی بود به نام سازمان تئاترهای سیار که برنامه‌هایی درست میکردن، میرفتن تو شهرستان‌ها تئاتر میدادن. گفتم که ما یه برنامه خارجی داریم اونجا، چون ارتباطشون با غرب قطع بود خیلی شیفته این شدن. گفتن آره بیار نشون بده. ما یه چند روزی تمرین کردیم، این بچه‌ها رو جمع کردیم و خودم هم یه پیس نوشتم به نام شراب عشق. یه دونه دنبک هم من داشتم در ایران، اینو نوشتم برای من با پست فرستادن. یکی از بچهای ایرانی که اونجا درس میخوند یه لباس لوری و این چیزا داشت، ازش قرض گرفته بودم. عزیز بهادری با زر یه آهنگی رو میزد، علم چیز میشه سر چشمه مثلا نشسته داره لباس میدوزه، مثلا ریم بلا بام لام بلا بام ریم بلا بام بام ریم بلا بام ریم بلا بام رام بلا بام بعد یو ریم بلا بام دیم دستی سوزن میرفت. اینا یه چیز دانس پانتومیم درست کرده بودیم. بعد منم یه دهاتی لباس کلانمدی و لباس دهاتی بالا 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 با ریتم چیز از در میومدم اینجوری سوار اسب اینجوری میومدم و از اسب پیاده میشدم و میومدم با این
دختر دهاتی آشنا می شدم و بعد شراب می ریختم واسه شو. بعد یه رقص از مطربا یاد گرفته بودم در دوران کودکی، ذبیح‌الله ماهری. این گیلاس عرقش رو میذاشت رو پیشانیش، اینجوری میرقصی، رقص کاکاسیایی. اینو با اون ریتم دنبک این رقص رو میکردم و بعد اینو میذاشتم تو دهنم، اینجوری میآوردم تعارف این بکنم. بعد یهو با چیزش، با گیلاسش میرفت تو دهنم، نمیومد بیرون. بعد این برای بزن رام بالا بام بیم بالا بام دام بالا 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 بام بام میزدم، بعد میپرید هوا، بول میگرفتم. یه هم چیز پانتومیم مانند درست کردیم. بعد آخر سر این دختر دهاتی رو سوار اسبم میکردن و باز رام بالا بام دیم بالا بام از سن میرفتیم بیرون. در حدود 10 دقیقه برنامه اینجوری داشتیم. آنو جان شما اولین خاطره که از بابادارین کیه؟ توی چکسلواک دیدم، تو ایران نمیشناختمش. من تو ایران آخه خیلی اسنوب بودم، با این تئاتری اصلا هیچ کاری نداشتم. یعنی که به من گفت من نبیشم، من زنش نمیشدم واقعا. این گفت من قاضی دادگستری هم، وکیل دادگستری هم، واقعا وکیل دادگستری بود. ولی من اون موقع اینجوری نبودش که هنر بگن که انتلکتوئل و از این اصلا چیز زشتی بود. من خواهرم رفت سینما فیلم بازی کرد، کتکی زدم داشت میمرد. اصلا بعد میدونست. بله فقط تئاتر میرفتیم، ولی اینی که با هنرپیشه ها تماس داشته باشیم اینا نه. من 5 سال دوره رو که تموم کردم، امتحانمو دادم، لیسانس به من دادن بابت کارگردانی سینما و تلویزیون. رفتم پیش رئیس گفتم که من اومده بودم اینجا فیلم عروسکی کار بکنم، شما وعده دادین گفتین باید اول این 5 سال دوره‌شو ببینی، حالا من چیکار کنم؟ به خاطر من استثناءً این آقای پویا رو، همین که کجا بود دیدیش که این پویا رو استخدام کردن که هفته یه روز یه نصف روز بیاد به دانشکده به من تئوریای فیلم‌های عروسکی رو تدریس کنه. بعد گفتن باید کار عملی هم بکنی، بیمه عمر، که یک آقایی شکارچیه با تفنگش تو جنگل میخواد شکار بزنه، عینکی هم هست. بابا این شیر مسوگوردن مایر چجوریه؟ من بهتر در تو دهنت گشادتر از من شبیه شیر میشه. شما نبینیم؟ حالا من نبینیم؟ آره مال تو درسته.
در سال 1958 برادر من که در وزارت فرهنگ و هنر معاون پهلبد بود مأمور شده بود که در نمایشگاه بروکسل، نمایشگاه بین المللی بود، اونجا غرفه ایران رو اداره بکنه. رفتم به بروکسل پیش برادرم 1 ماه اونجا تو اون نمایشگاه بودم و مهمون برادرم بودم. مدرسه گفت خب تو که میری بروکسل ما بهت یه دوربین میدیم 16 میلیمتری، یه فیلم مستندم اونجا از این نمایشگاه بگیر بر ما بیار. در اونجا به من گفتش که نصرت چرا نمیای ایران، تو که درست تموم شده. گفتم والا آخه اینجا کشور کمونیستیه، من درس خوندم ولی من سیاسی نیستم، اما میترسم بیام ایران اونجا منو بگیرن درازم کنن و ببرن سینجیم کنن و از این کارو. برادرم گفت من با وزیر صحبت کردم و وزیر گفتش که ما الان یک شعبه‌ای باز کردیم توی فرهنگ و هنر، کارگاه نقاشی متحرک و متخصص نداریم، خیلی احتیاج داریم به کسی که در این رشته تحصیل کرده باشه. منم بهش گفتم خب پس بلیت طیاره بفرستین تا به برادرم بگم بیاد. وزارت فرهنگ و هنر بر من یه بلیت طیاره فرستاد به اروپا. اما من باز ملاحظه کردم، گفتم که حالا من یه راست از چکسلواک نرم به ایران، یه مدتی برم ایتالیا، خب اینا مأمور دارن، خبرچین دارن، بفهمن که من کار سیاسی نمی کنم که در ایران اذیتم نکنن دیگه پا شدم و چمدون بستم و حالا خانومم هم بابک و حامله است 7-8 ماهه. خانومم موند در پراگ تا این بچه به دنیا بیاد. من با یه چمدون لباسم و دوربین عکاسی و اینا سوار ترن شدم و رفتم ایتالیا. Sorry, Mr. Torbati is here? Yeah. Yes? Oh. Hello, welcome. Hello. Looks like a hug. آقای تربتی سلام علیکم. من 1 عمر همینجور حس ذکر خیر شما رو شنیدم از پدر و مادر. این شما سلام دوستای من هستن با فیلم بردار و دوستان که شما خونه ما به دنیا آمدید. یعنی از دانشگاه برای اینکه همسر من سابقه داشت و بچه داشت و مامان هنوز سابقه نداشت، روزای اول شما پالوی ما بودید. چیزی خیلی جالبه. بعد از این بیش از 56 سال پیش بود. 6 سال پیش. بابک بچه اولم در پراگ به دنیا آمده بود. پا شدم از ایتالیا رفتم به پراگ. رفتم اونجا و همون آپارتمانی که به ما داده بودن زن من اونجا با این بچه زندگی میکرد. اولین بار 5 ماهش بود که اونجا دیدمش. یه عکس هم ازش گرفتم که اولین باری که نشسته ترسیده. این آلبومات هم باید برو دیگه اینجا بذاشتی چیکار؟ این آلبوم بچگیته من دوران مهد کودک و اینا رو هم ببر. من را دستم نیست اینا رو ببرم بابا. میخوای اینجا باشه؟ خیر. مثلا یکی از غرضای اومدنم اینجا به غیر از خانواده و فامیلا اینه که این عکس‌ها رو ببینم. دلت تنگ میشه واسه چون اینا سند زندگی خودم گذشتته. اینا اینجا باشه حس میکنم منم مال اینجا.
ولی عکس‌ها رو ما که اینجا تو این آب هوا که نگاه میکنه یه جور دیگه. حالا من دلم واسه تو تنگ میشه چیکار کنم؟ حالا ما باید زودتر بیام دیگه، منم دلم تنگ میشه، چیکار کنم؟ آره بابا یه خود زودتر بیا با پسرت بیا. حالا مدرسه‌اش تموم میشه. عقب هم دوست دارم ببینم. این دکمه رو؟ این کارا رو قبلا باید می‌کردیم. این هم وسط فیلم برداری. این همه ما تست گرفتیم بذاریم چی؟ در مطرحش. حالا هوای فیلم برداری رو از بین می‌بری وقتی یه دفعه وارد میشی کار تکنیکی می‌خوای بکنی. تکنیک باید همه قبلا انجام بشه. از مودش همیشه این فنی ها اینجوری هست. وسط کار یه دفعه پاساژ با میکنن چراغ اینجوری میکروفون اونجوری. این کارا همه باید قبلا بشه. کارگردان بودید این شرایطی که پیش میامد چیکار میکرد؟ من اجازه نمیدادم. الان مثلا با این شرایط چیکار میکنید؟ من از اول طی میکردم با فیلم بردار نورپرداز همه کارهای فنیتون رو بکنیم بریم. بعد من با آکتور تمرین میکردم 2-3 بارم با کادر فنی تمرین میکردم 2 بارم برمی‌داشتم. اصلا اینجا ادامه بدیم دیگه. راحت دیگه. آخه مثلا فکر میکنم که اگه اینا رو ببرم اونور آلبومو مثل این که مثلا بری یه چیز یه در یه خونه ای رو که مال اینجاست و بکنی ببری مثلا توی موزه‌ای توی کشور دیگه. ببینی مال اونجا نیست. این جاش اونجاست. این آلبوم هم جاش اینجاست. بچه 8 ماهش که شد علمم تمام اساس زندگیش اونجا فروخت و یا بخشید. گرامافون این چیزایی که داشتیم اینا رو با صفحه‌های کلاسیک داشتیم اینا رو برداشت آورد به ایتالیا. اونجا اون موقع فیلمای دنیا رو در ایتالیا یه عده تجاری بودن که می‌خریدن دوبله می‌کردن می‌فرستادن ایران. دوبله فیلم اول دفعه در ایتالیا شروع شد. در ایران وسیله‌شو نداشتن. مرتضی حنانه اونجا بود. یه عده از دانشجویانی که در اونجا درس می‌خوندن زن و مرد و اینا. منم رفتم مرتضی رو که میشناختم رفتم تو دوبله پیش اینا و اینا ما رو صدا میکردن برای دوبله و منم شدم مدیر دوبلاژ. زن من ترجمه میکرد متنو چون ایتالیایی اون خوب بود و بعد من اینا رو سینک میزدم پای موویولا و بچه ها رو رهبری میکردم و خودم هم نقشایی رو اجرا میکردم زنم هم اجرا میکرد و 2 تا فیلمی که من دوبله کردم اونجا یکی برنج تلخ بود یکی گرگ مزرعه. فیلمایی که توتو بازی میکرد من جای توتو حرف میزدم و کارم گرفت اونجا. پول خوبی در میوردم از دوبله. بفرمایید برید بی خود وقتتون رو تلف نکنین پیدا نمیشه. نه من تا کیفمو پیدا نکنم از اینجا نمیرم. باور نمیکنین؟ من اصلا کیف که دستم نیست نمیتونم راه برم مثل اینکه لختم. من یقین دارم که فردا پیدا میشه. حالا بیاین بریم. برم تا چیزی صدا کنم ها. نه خیر. ببخشید آقای دکتر. ببخشید این دختر من از بچگی لوزه‌هاش اذیتش میکرد چیکارش بکنیم؟ عملش کنید. تا به امروز عقب مینداختیم میدونین که چرا؟ بفرمایید. فکر کردم حالا که اینجا خوابیده نمیشه از موقعیت استفاده کرد و لوزه‌هاش هم در آورد. چرا نشه؟ بعداً صحبت میکنیم. خداحافظ شما. خداحافظ شما. خداحافظ با امید دیدار. خداحافظ. بریم که دیگه دیر وقته. بیا. اون موقع سفیر ایران در ایتالیا آقای خواجه نوری بود که فامیل همین ابراهیم خواجه نوری بود. رفتم پیش سفیر رو خودم معرفی کردم اونم خیلی تحویل گرفت و چند تا تابلوهای برادر من خریده بود. برادر من خیلی دوست داشت. گفتم من میخوام برم
ویکتوریا دسیکا رو ببینم، اونا هم برداشت یک نامه مفصلی نوشت، منو معرفی کرد با همسرمو که 2 هنرمند مشهور ایران آمدن اینجا و میخوان ملاقات بکنن با استاد دسیکا. اینو فرستاد به دفتر دسیکا. از دفتر دسیکا به من تلفن کردم، پاشدم رفتم اونجا و دیدم آره دسیکا با مدیر تهیه‌اش اونجا هستن، دوتایی. فکر کرد که ما حالا شخصیت‌های خیلی بزرگی هستیم، در حالی که اینجور نبود. ما 2 هنرپیشه درجه چند دوم سوم ایران بودیم، ولی خب نامه چون از سفارت اومده بود اینا قبول کرد. من گفتم که من فیلم دوز دوچرخه شما رو در ایران دیدم و عاشق این فیلم شدم و دلم میخواد کار شما رو از نزدیک ببینم. گفتش که من الان دارم یه فیلم میسازم ولی در چیناچیتا تو رو راه نمیدن، ولی میتونم صورت بدم تو رو به عنوان آسیستان 4 تو رو بگیرم. گفتم هر جوری هست من میخوام بیام سر کار شما رو. خلاصه درست کرد و یه نامه نوشتن و منو معرفی کرد به چیناچیتا. دیگه هر روز پا میشدم میرفتم سر کار ویکتوریا دسیکا، بغل دستش پا میشدم و کارگردانی او رو میبلیدم، نه اینکه نگاه بکنم. اسم منو گذاشته بود ایرانی با وفا، فیدل پرسیانو. بابا خیلی ساکت. بابا یکم صحبت کن. من چی؟ صحبت کردم که بگی تست درگیر شد. ها؟ بابا درگیر شد. خیلی همجوری خیلی خب من حالا فکر میکنم فیلم برداری نیست. خب بابا خیلی ساکت. تو شروع که بکنی من قبراق میشم. 12 دقیقه رفتیم. الان داری فیلم میگیری؟ بله استوری. و چه نمیگی؟ گفتم که نه آخه وسطش کارهای فنی شد. خب بعد راه افتاد آخه از همون 3 2 1 نگو. بگم شما 3 2 1 رو بگین شروع کن. خود 3 2 1 رو بگو شروع کن. 3 2 1. کارم که تموم شد میخواستم بیام دیگه ایران. یه مدتی هم استخدام شدم توی سازمان فیلم کوتاه، یه خود با اونا کار کردم ولی دیدم فایده نداره. من اگه بخوام فیلم ساز بشم باید در ایران فیلم بسازم. در اروپا که من شرایط و روابط آدم ها رو دقیقاً نمیشناسم، از تو خانواده بیرون نیومدم. من باید برم در مملکت خودم فیلم بسازم. من میخواستم که فیلم بسازم و در ایتالیا میموندم، خیلی پیشرفت میکردم، میتونستم آسیستان کارگردان بشم یا یه نقش کوچولویی مثلا بازی کنم. وقتی که میخواست بره به ایران، برگرده به ایران، با هم خیلی زیاد صحبت کردیم. منطق او رو برای برگشت به ایران پذیرفتم. من نمیتونستم اون کار بکنم، ولی ایشون یه چیزی گفت خیلی جالبه. گفت من اگر برم در ایران بتونم در یکی از کارهام یه جمله فقط به اون جهتی که خودم فکر میکنم بگم، بهتره که اینجا بمونم و هیچ کار نمیکنم. من در ایران میتونم بهتر مفید باشم تا در اینجا. به هر حال من تصمیم گرفته بودم که بیام ایران، ولی همسرم نمیخواست بیاد ایران، میخوام در اروپا زندگی کنم. یه مدتی ما کشمکش داشتیم سر این که اروپا باشیم یا اینکه بیام ایران. ولی در اروپا هم خب یه کاری میکردیم، یه پولی در میآوردیم. من ماشینم داشتم، آپارتمانم که داشتیم، اما اون بر من کافی نبود.
تلخ‌ترین خاطره زندگیتون چی بود؟ الان بگم داری ضبط میکنی؟ آخه نگفتی حرکت. خیلی خوب. تلخ‌ترین خاطره زندگی من فکر میکنم جدایی با همسر اولم بود. خب در 15 سال ما با هم دوست و آشنا بودیم. 11 سال زندگی مشترک داشتیم. وقتی که من میخواستم سوار طیاره بشم تو اتوبوس نشسته بودیم از روم میرفتیم به فرودگاه. من اینجا نشسته بودم و همسرم هم یه صندلی جلوتر. تمام راه که میرفتیم به فرودگاه من بی اختیار اشک میریختم. میدونین چه حالتی داشتم؟ احساس میکردم که در 15 سال یک برج و باروی ساختم، زحمت کشیدم، حالا امروز یه بمب گذاشتم زیرش، الان میخواد منفجر بشه، همه زندگیم داغون بشه. بعد چی میشه؟ همه چی از اول. خیلی ناراحت بودم. بچه هم داشتیم؟ بچه هم داشتیم، حالا یه دونه بچه داشتیم. من بابک رو داشتم دیگه. دقیقاً اردیبهشت 1343 وارد ایران شدم در سن 40 سالگی.